و باز هم نفوذ به قلب تاریکی. روایت‌های ناگفته از عملیات مرموز تکاوران در عمق اربیل و پرده برداری از یکی از 14 عملیات نفوذی لشکر 23 تکاور. اطلاعات جدیدی از یکی از این عملیات ها به دست اومده. اطلاعات جسته و گریخته‌ای که هر چقدر تکه های پازل رو پیدا می‌کنی به تکمیل شرح این عملیات نزدیکتر میشه. درود بر شما. اینجا زاغ مدیاست و من هم جلال هستم. بعد از کلی تحقیق ویدیوی بسیار جالب و شنیدنی و پرهیجانی رو براتون آماده کردم و مطمئنم که از اون لذت میبرید. پس تا پایان ویدیو همراه من بمونید. این رو هم سریع بهتون بگم، اگر هنوز کانال ما رو سابسکرایب نکردید این کار رو همین الان انجام بدین، دکمه زنگوله رو هم بزنید و از ویدیوهای آینده ما باخبر بشید. مطمئن باشید که خیلی از ویدیوهایی که ما اینجا توی زاغ مدیا برای شما آماده میکنیم رو هیچ کجا نمیتونید ببینید. لایک هم حتما فراموشتون نشه. اما خیلی وقتا توی جنگا اهدافی است که هیچ موشک، پهپاد یا بمب سنگرشکنی حریفشون نمیشه. یه جاهایی تکنولوژی به بنبست میرسه و تنها چیزی که میتونه کار رو در بیاره اراده و جسارت آدم‌هاییه که تصویر مرگ رو با چشماشون نگاه میکنن. داستان ما دقیقاً از همین جا شروع میشه، از دل کوهستان‌های سخت و سرسخت اربیل و یکی از خطرناکترین مأموریت‌های نفوذی که جزئیاتش کم کم داره از پشت پرده بیرون میاد. اما قبل از اینکه بخوام این اطلاعات و شرح عملیات رو بهتون بگم، باید بدونیم پشت این عملیات ها چه یگانی ایستاده. این مأموریت های خطیر معمولاً توسط یکی از زبده ترین یگان های نیروی مسلح یعنی لشکر 23 تکاور یا همون کلاه قهوه‌ای های معروف ارتش اجرا میشه. همونطور که مشاور فرمانده کل ارتش هم اخیراً رسما پرده از اون برداشت، این تکاورهای زبده به 14 عملیات زمینی دقیق و نفسگیر در مناطق سلیمانیه و اربیل، مواضع و لانه‌های نیروهای تجزیه طلب و دشمن‌های امنیت ایران رو هدف قرار دادن و بدون کوچکترین تلفاتی برگشتن. حالا بررسی‌ها نشون میده عملیاتی که داریم جزئیاتش رو ورق میزنیم یکی از همین 14 مأموریت فوق‌العاده سری و استراتژیکه. طبق شواهد و اطلاعاتی که بعداً از عمق منطقه به دست اومد، ماجرا مربوط به یک زاغه مهمات عظیم و فوق‌العاده استراتژیکه که دشمن توی دل کوه اون رو ساخته بود. وسعت این زاغه یه چیزی حدود 2000 متر مربع میشد و چون کل سیستم انبارداری و تسلیحاتیشون رو برده بودن داخل صخره‌های سخت، هیچ موشک یا پهپادی به خودی خودش نمیتونست به اون عمق نفوذ بکنه. دشمن فکر میکرد این زاغه دیگه روی زمین شکست ناپذیره و کاملا در امانه. اما بریم سراغ پشت پرده ماجرا و اینکه اصلا چرا این عملیات کلید خورد. بررسی‌های میدانی و روایت‌های مطلع نشون میده این انبار بزرگ در واقع زرادخونه و محل نگهداری سلاحایی بوده که آمریکا به کردهای تجزیه طلب اهدا کرده بود. یادتونه که ترامپ توی همین چند وقت پیش چطور رسما و بدون هیچ تعارفی لو داد که چقدر خرج این گروه ها کرده و چطور دارن بهشون سلاح میرسونن. دقیقا همین سناریوی کثیف هم در جریان بود. نقشه شومشون این بود که این تسلیحات سنگین اهدایی رو وارد مرزهای ایران کنن و عناصر تجزیه طلب رو با پرچم اسرائیل و به طور مسلحانه برای ایجاد آشوب، ترور و ورود به روستاها و شهرهای مرزی ایران آماده کنند. مقامات ارتش بعد از رسیدن اطلاعات دقیق عوامل رکن 3 به این نتیجه میرسن که این خطر امنیت ملی رو تهدید میکنه و باید هرچه سریعتر از ریشه قطع بشه. فرمانده‌های ارتش بعد از بررسی یک عالمه طرح و نقشه
به یک جنبندی میرسن و نقشه اصلی رو نهایی میکنن. نتیجه این بررسی چی بود؟ وقتی تکنولوژی و بمب‌های دوریستا به ته خط میرسن، نوبت به نیروهای ویژه میرسه تا غیر ممکن رو ممکن کنن. بر اساس روایت‌های تایید نشده اما بسیار دقیقی که از این پرونده به بیرون درس کرده، پلان اول عملیات یه جابجایی هوایی مخفیانه بوده با هلیبورن، یک تیم 4 نفره کمکی به نیروهایی که از قبل توی کوهستان‌های اربیل مستقر شده بودن اضافه میشن. کار این تیم مستقر خیلی حیاتی بوده. اونا وظیفه داشتن منطقه رو زیر نظر بگیرن و با لیزینگ هدف مختصات دقیق رو برای برخورد پهپادهای انتحاری آرش فراهم کنن که قبلا توی ویدیوهای قبلی در موردش بهتون توضیح دادم، لینکش رو اینجا براتون میذارم. البته وظیفه دیگه این نیروها نگهداری از تجهیزات جنگ چریکی و لوجستیکی هم بوده. نقشه اینطوری شروع میشه که همزمان با مستقر شدن نیروها و آمادگی اونا برای عملیات، آسمون منطقه شلوغ میشه. موج اول حملات موشکی و پهپادی ارتش شروع میشه و پایگاه‌های اطراف زاغه رو زیر آتش میگیره. دشمن از این حجم آتش و انفجارهایی که پی در پی هم اتفاق میافتاده وحشت میکنه و از ترس اینکه مبادا توسط یکی از این پهپادا کشته بشن یا زیر آوار بمونن، پایگاه‌های اطراف رو تخلیه میکنه و همه جا به هم میریزه. هدف هم دقیقاً همین بوده. پس فکر میکنم مرحله اول نقشه تیک میخوره. تکاورای ایران با لباسای استتار کوهستانی مثل سایه توی دل تاریکی حرکت میکنن. وقتی به ورودی زاغه میرسن، چند تا از نگهبانهای دشمن هنوز اطراف پرسه میزدن. وقتی که تکاورا به همچین عملیات نفوذی میرن، دیگه اونجا جایی برای سر و صدا نیست. روایت ها میگن تکاورا با استفاده از چاقو و سیم در سکوت مطلق نگهبانان رو از سر راه بر میدارن تا قفل دروازه مرگ باز بشه. راه ورود هموار شده و اینطوری که میگن یه تیم 6 نفره وارد دالانهای تاریک زاغه میشن. اما داخل زاغه ابعاد فاجعه برای دشمن تازه معلوم میشه. انبوهی از تسلیحات سنگین و مهمات مدرنی که آمریکایی‌ها به عنوان تجهیزات اهدایی به کردای تجزیه طلب داده بودند، از جمله جعبه‌های پر از گلوله‌های 125 میلیمتری و موشک‌های ضد زره اونجا ردیف شده بود. بعد از بررسی سریع مهمات، یکی از تکاورا متوجه جعبه‌هایی میشه که داخلش پر از مهمات فسفوری بوده. اما تکاورا اومده بودن اونجا که فقط نگاه بکنن، اونا اومده بودن کار رو یکسره بکنن. روایت‌ها نشون میده تیم عملیاتی یک پک بمبگذاری ترکیبی و مرگبار رو با خودشون برده بودن. 35 کیلوگرم RDX و 20 کیلوگرم C4 خالص. روی هم رفته 55 کیلوگرم از قوی ترین و متراکم ترین مواد منفجره نظامی دنیا که قراره این غول 2000 متری رو با خاک یکسان بکنه. اما ترکیب 35 کیلو RDX و 20 کیلو C4 یعنی چی و قدرت انفجارش چقدره؟ RDX خودش یکی از قوی ترین و ویرانگرترین مواد منفجره دنیاست و وقتی با C4 ترکیب میشه، قدرت تخریبش به مرز وحشتناکی میرسه. سرعت موج انفجار این ترکیب مرگبار به بالای 8000 متر بر ثانیه میرسه. یعنی توی یه چشم هم زدن موجی از فشار هیدرولیک و گاز داغ آزاد میکنه که صخره و فولاد رو منفجر میکنه. نکته فنی ماجرا اینجاست. وقتی این 55 کیلوگرم مواد منفجره ترکیبی با مهندسی دقیق توی نقاط حیاتی، ستونهای باربر و دهانه‌های خروجی زاغه صخره‌ای سرپوشیده کار گذاشته میشه، یک پدیده فیزیکی وحشتناک به اسم اثر حفره‌ای و حبس موج انفجار یا همون کنفاینمنت اتفاق میفته. توی این فضای بسته موج انفجار راهی برای فرار نداره و مدام با شدت سرسام‌آور به دیوارهای سنگی کوه برخورد میکنه و بازتاب پیدا میکنه. این یعنی فشار تخریب چند برابر میشه، طوری که کل وزن کوه
روی این فشار متمرکز میشه و 55 کیلوگرم RDX و C4 توی چنین فضایی دقیقاً مثل اینه که صخره از درون منفجر بشه و قلب صخره رو از جا بکنی و همه چیز رو از ریشه نابود کنی. مخصوصا اینکه خود زاغه هم خور مهمات اهدایی آمریکایی‌ها بود. اما خب مرحله بعدی عملیات، مواد منفجره با دقت تمام توی نقاط حیاتی و ستونهای اصلی زاغه کار گذاشته میشه. زمان محدوده و نباید وقت رو تلف کرد. شواهد نشون میده که تکاورا چاشنی‌های انفجاری رو روی یک تایمر 5 دقیقه‌ای تنظیم میکنن. فقط 5 دقیقه وقت دارن که کار رو تموم کنن و از دهانه زاغه بزنن بیرون. هر ثانیه داره مثل برق و باد میگذره و استرس توی دالان‌های تاریک به اوج خودش میرسه. اما جنگ همیشه طبق برنامه پیش نمیره. دقیقاً وقتی که کارگزاری اون بمب‌ها تموم شده و تکاورا دارن آماده خروج میشن، یک اتفاق غیر منتظره همه چیز رو وارد فاز خطرناکی میکنه. چند دقیقه ای از حملات پهپادی گذشته و حدود 10 نفر از نیروهای دشمن که برای بررسی سر و صداها و وضعیت پایگاه برگشته بودن دارن توی محوطه گشت میزنن و به طور کاملا اتفاقی یکی از اون جسدهای نگهبانی که چند دقیقه پیش تکاورا بی صدا اون رو ساکت کرده بودن و حذف شده بود رو پیدا میکنن. فوراً آلارم خطر توی ذهنشون به صدا در میاد و شروع میکنن به همدیگه خبر دادن و دشمن متوجه حضور غریبه ها میشه. کل این 10 نفر با سلاح آماده میشن و پخش میشن تا منطقه رو بگردن و بدترین اتفاق ممکن میفته. درست در لحظه‌ای که تکاورا دارن از دهانه زاغه خارج میشن، مسیرشون به گشت دشمن خورده و رو در رو با هم برخورد میکنن. فرصتی برای فکر کردن نداشتن. درگیری در 1/100 ثانیه شروع میشه. گلوله توی هوا زوزه میکشه. تکاوران تیپ 23 که توی بدترین شرایط جنگی آموزش دیدن در یک واکنش صاعقه‌وار آتش سنگینی رو روی سر دشمن میریزن. تمام اون 10 نفر توی درگیری تن به تن و نفسگیر در دهانه زاغه زمینگیر میشن و از بین میرن. اما توی همین درگیری فشرده زمان تایمر هم داره به ثانیه های پایانیش میرسه. تایمر 5 دقیقه‌ای به 0 میرسه. زمین زیر پا لرزش شدیدی رو حس میکنه و ناگهان بوم، یک انفجار بسیار بزرگ شکل میگیره که فیلماش هم هست. یک کوه داره کامل میسوزه. انفجار 55 کیلوگرم RDX و C4 در دل زاغه 2000 متری کل کوه رو به آتیش میکشه. فیلم ها و تصاویری که بعدا از منطقه منتشر شد که اینجا هم میبینید نشون میده که تمام صخره و کوه داره توی شعله‌های آتیش میسوزه و چیزی از اون انبار بزرگ و سلاح‌های اهدایی آمریکا به تجزیه طلبها باقی نمیمونه. اما کار هنوز اینجا تموم نمیشه. همچین انفجاری صورت میگیره، اونم تو دل شب. قطعا نیروهای کمکی بیشتری از دشمن به سمت محل حادثه سرازیر میشن. پس اونجا دیگه جای موندن نیست. به نظر میاد که تکاورا بلافاصله بعد از این درگیری، قبل از اینکه بقیه نیروهای دشمن برسن، میرن سراغ وسیله‌های فرارشون که اونها رو پنهان کرده بودن. اونها سوار موتورهای 4 چرخ ATV 500 ارتش میشن که توی پناهگاه‌های کوهستانی مخفی کرده بودن. گاز رو میگیرن و میرن توی دل ناهمواری‌های کوهستان. با سرعت سرسام‌آور از معرکه میزنن بیرون. سرعت بالا و تسلط کامل به مسیر باعث میشه مثل باد از چنگ دشمن فرار کنن و سالم و سلامت خودشون رو به چادرها و مقر استقرار پنهانیشون توی اعماق کوهستان برسونن و بعد از اونجا انتقال پیدا بکنن. و اینجاست که عملیاتی که قرار بود فقط یه نفوذ ساده باشه تبدیل میشه به یکی از مرگبارترین و نفسگیرترین مأموریت‌های تاریخ تکاوران ارتش. روایتی از دل تاریکی، سکوت مرگبار چاقو، تایمر 5 دقیقه‌ای مرگ و انهدام بزرگترین انبار تسلیحاتی که نقشه شوم آمریکا و موساد رو با خاک یکسان کرد. اما حالا نوبت شماست که بهمون بگید، به نظرتون چرا با وجود این همه تجهیزات
و پشتیبانی مستقیم آمریکا و موساد از گروه‌های تجزیه طلب، بازم اراده و تاکتیک چریکی تکاوران ارتش توی عملیات‌های نفوذی اینطوری دست بالا رو داره. فکر می‌کنید اگر این زاغه‌ها و تسلیحات منهدم نمی‌شدن، سناریوی مرزی دشمن چقدر میتونست خطرناک باشه؟ نظرات و تحلیلاتون رو حتما برام توی کامنت ها بنویسید. اینم بهتون بگم این نکته خیلی مهمه. دارم اطلاعات خیلی مهمی رو در مورد اتفاقای پشت پرده و چیزایی که هنوزم نشدید و خیلی ها هنوز در موردش گیج و گنگن، نمیدونن که چه اتفاقی افته، در داخل دشت مهیار و پیرامونش دارم براتون جمع آوری میکنم تا یک ویدیوی مستند و بسیار با چارچوب رو بهتون ارائه بکنم. در مورد خلبان‌های اسیر شده داخل قطر و خلبان اسیر شده داخل ایران هم همینطور دارم یک ویدیوی جالب با کلی مدرک و شواهد براتون میسازم. حتما نظراتتون رو در مورد این موضوعات هم برای من بنویسید تا بدونم آیا میخواین این ویدیوها رو در آینده نزدیک ببینید یا نه. اینم که طول میکشه دلیلش اینه که اونایی که بنده رو میشناسن و ویدیوهای ما رو دنبال میکنن میدونن که اطلاعاتی که من داخل ویدیوهام به شما انتقال میدم همشون یا بعدها حتما مدارکش موجود میشه یا مدرک و سندش وجود داره. شاید خیلی‌ها الان دارن در حال ساخت این موضوعات باشن، اما من تعهد دارم نسبت به شما تا اطلاعات دقیق رو بهتون بدم، یا اگر فرضیه‌ای هم هست حتما اون رو اعلام بکنم. مطمئن باشین تک تک اونایی که به بنده محبت دارن رو دوست دارم. یادتون نره ویدیو رو لایک بکنید، کانال رو هم سابسکرایب بکنید که از بقیه ویدیوهایی که هیچ کجا پیداشون نمی کنید با خبر بشید. راستی میتونید این ویدیو رو هم برای بقیه هم ارسال کنید. مطمئنم برای دیگران هم جالبه این حجم از عملیات. در پایان هم مثل همیشه اینجا زاغ مدیاست و من هم مخلص شما جلال هستم.